یادم میاد چند سال پیش ما مسیر هرات رو میرفتیم به سمت نیمروز. خب یه بخشایی از این مسیر دست دولت اون زمان بود، یه بخشایی هم دست در حقیقت طالبان بود. مسیر که ما میرفتیم 20 بازرسی های مختلف تا رسیدیم به نیمروز. یه جایی یکی ما رو نگه داشت، یه 2 نفر وسط جاده بودن با یه موتور هوندای همون بغل جاده، اون مسلح اونجا ایستاده، 2 نفر هم اینجا تو جاده بودن. بعد با احترام ادب کارتای شناسایی ما رو خواستن و فلان. بعد من گفتن شما؟ گفتم ما همین طالبان هستیم. اون زمان هنوز پیروز نشده بودن. بعد یکی از این دوستان دید دمپایی پاشو یه شالی هم انداخته و بعد یه موتور هوندا اون بغل زده، 2 تا وسط جاده واسدن. بعد گفت که این دوست ما حالا از روی مطایبه و خوشطبعی و اینا خطاب به این گفت، جوانی بود، خطاب بهش گفت که با همین دمپایی ها میخواد آمریکا رو بیرون کنی. خطاب به این به شوخی گفت با همین دمپایی تو میخواد این آمریکایی ها رو از افغانستان بیرون کنی. یک مرتبه زد اینطور به سینش، به دلش، گفت نه لالا، با این ایمانی که توی دل هاست با این بیرون میکنی، نه با این دمپایی.